اولین سایه‌ای که من یاد گرفتم سایه عروسکی بود. اگه تو هم دوست داری این میکاپ خوشگل و راحت رو یاد بگیری با من همراه باش. اول کل صورت رو با تونر پاک کردم تا مطمئن بشم آلودگی روی صورت باقی نمونده. آبرسان رو به کل صورتش زدم و صبر کردم تا جذب پوستش بشه. برای سایه روشن بیس روشن نیاز داریم، پس کانسیلر رنگ روشنمون رو به کل پشت پلکش میزنیم و با بلندر فیدش میکنیم. براشم رو داخل رنگ قهوه‌ای و بنفش پالت سایه زدم و از پشت پلک یک خط باریک تا بالا طبق تصویری که میبینید میکشم. براش مخروطی شکلم رو برمیدارم، از همون رنگ رو دوباره استفاده میکنم، اضافهش رو میگیرم و بعد همون خطی که ایجاد کرده بودم و فیدش میکنم. حالا آروم آروم سایه رو روی خط کریس چشم به سمت داخل چشم میبرم و فیدش میکنم. کانسیلر رنگ روشنم رو برمیدارم، یکم روی دستم میزنم و با قلم مخروطی پایین ابرومو طبق تصویری که میبینید با کانسیلر میپوشونم و رنگا رو داخل هم دیگه فید میکنم. سایه رو دوباره شارژش میکنم تا کمرنگ نباشه. دستمال مرطوب رو برمیدارم و انتهای سایه رو خط میندازم تا تمیز و خوشگل باشه. یکم رنگ کرم و صورتی و سفید رو قاطی میکنم برای قسمت جلوی چشم. به سلیقه خودم یکم سفید دیگه بهش اضافه میکنم، چون معتقدم که هرچی جلوی چشم روشن‌تر باشه سایه انتهای چشم بیشتر به چشم میاد. حالا با پنکیک کانسیلر هایی که زیر ابرومون زدیم و خشک میکنیم. یک بار دیگه برای جون دادن به سایمون خطی که اول کشیده بودیم و میکشیم و دوباره یکم فیدش میکنیم. حالا سایه شاین دار پالتم رو برمیدارم و رو قسمت روشن‌تر سایم میکشم. قسمت گوشه های چشممون هم سایه سفید میزنیم. طبق تصویری که میبینین برای کشیدن خط چشم 2 انگشتمون رو بالای چشم قرار میدیم و چشم رو یکم میکشیم. حالا خط چشم رو روی قسمت بن مژه به آرومی میکشیم. دقت کنین که اصلاً به سمت بالا نباید بکشیم خط چشم رو، فقط روی بن مژه. انتهای خط چشممون رو هم به سمت بالا میبریم. سر جای خودش فیدش میکنیم. گوشه چشماش رو هم با چشم باز براش میکشم. با ابروهاش کاری ندارم چون میخوام طبیعی باشه، فقط یکم جوندار ترش کردم. بعدش هم کرم پودر رو به کل صورتش با براش زدم. حالا کرماشو بلند میکنم. یک خط سفید خوشگل از داخل چشمش به سمت زیر خط چشمش میکشم تا چشمام یکم کشیده تر به نظر بیاد. بعدش برای اینکه اون خط سفید خودشو نشون بده زیر خط سفید رو یک سایه تیره تر میکشم و فیدش میکنم. اینجا داشتم فراموش میکردم کانسیلر بزنم، پس سری کانسیلرم رو زدم و فیدش کردم. یه نکته، یکم دستمون رو طبق تصویر میکشیم پایین، بعد کانسیلر رو میزنیم که چروکاش یکم از همدیگه باز بشه و سری روش پودر فیکس میزنیم. مژه ها رو هم به صورت هیدن روی چشماش کار کردم، چون که خودش پوست چربی داشت برای کانتور صورتش از کانتور خشک استفاده کردم و صورتش رو به صورت مثلثی کانتور کردم.
کانسیلرم رو برداشتم و جایی که نیاز بود روشن‌تر باشه رو دوباره کانسیلر زدم و سر جای خودش فید کردم. بینیش رو هم طبق تصویر کانتور کردم. دو طرفش رو کانتور کردم، یکم سرش رو بالا گرفتم، مرزی که افتاد رو کانتور کردم. روش رو کانسیلر زدم و سر جای خودش فید کردم. یکم با بلندر روش میکشم تا رنگش طبیعی تر بشه. برای رژگونش هم از رنگ صورتی و آجوری استفاده کردم. یکم روی چونش، یکم روی بینی، روی گونه ها میکشم. حالا پودر فیکسم رو برمیدارم و به صورت ضربه‌ای روی کل صورت میزنم. البته جاهایی که رژگونه و کانتور دارم رو خیلی ملایم و کم میزنم. اینجا خودش رو دید و ذوق کرد. لباش رو یکم تمیز میکنم و بعد رژ لبش رو طبق روش خودم میزنم، ولی خودش دوست داره که بالاش پرتر باشه، پس خط بالا رو هم پر میکنم. استخون گونه‌ش رو یکم شاین میزنم و تمام. اگه این آموزش برات مفید بود لایک و کامنت یادت نره و بگو که دوست داری آموزش بعدیمون چی باشه.